این یک کیک یک تخم مرغی با این ارتفاع خوب و قطر 15 سانته. خیلی خوش‌طعمه و راحت تهیه میشه. برای تهیه این کیک یه دونه تخم مرغ، 1/2 پیمانه شکر که معادل 100 گرمه و 1/2 قاشق چایخوری وانیل میریزم و بعد اونو همش میزنم. اونقدر باید هم زده بشه تا رنگ اون سفید بشه و حالت پفی و کشدار بشه. ببینید چقدر رنگش روشن شد. بعد 1/4 پیمانه شیر بهش اضافه میکنم و 3 قاشق غذاخوری روغن مایه. دوباره باز مقدار کمی هم میزنم. فقط در حدی که مخلوط بشه کافیه. و بعد 1 پیمانه آرد و 1 قاشق چایخوری بیکینگ پودر رو بهش اضافه میکنم. یه مقدار کمی مخلوطشون میکنم و بعد روی مایه الکش میکنم. بارها گفتم الک کردن آرد باعث میشه که آرد سبک بشه و پف بیشتری بکنه. حتی اگر قبلش 2-3 بار الک کرده باشین. بعد مقدار کمی با دور کند همزن همش میزنم و بعد آرد رو با لیسک از دور ظرف جمع میکنم. مایه رو خوب مخلوط میکنم و بعد تو ظرفی که از قبل آماده کردم کاغذ روغنی توی اون انداختم میریزم و در فری که از قبل گرم کردم با 170 درجه سانتیگراد برای مدت 30 دقیقه روی طبقه وسط میذارم تا بپزه. البته درجه فرها با هم متفاوته. بعد کیکمون آماده میشه. چون این کیک راحت تهیه میشه، مواد زیادی نداره، خیلی هم خوشمزه است، قصد دارم برای تزیین چند نوع کیک از اون استفاده کنم. البته تو روزهای مختلف همین کیک رو خواهم پخت و تزیین خواهم کرد. اگر دوست دارین میتونین با من همراه باشین تا چند نوع کیک رو تزیین کنیم. دوستان عزیز، لایک، کامنت و اشتراک فراموش نشه. لطفاً کانال منو به دوستاتون معرفی کنین. با تشکر، خدا نگهدارتون.